توی این ویدیو میخوایم به تمامی اخبار جدید بازی FC25 و همچنین جزئیات گیم پلی بازی بپردازیم و در مورد تاریخ عرضه تریلر بعدی بازی که در مورد مود راش هستش صحبت بکنیم. پس تا آخر ویدیو حتما با من همراه باشین. هلو everybody، حسن هستم به چنل گیمینگ من. خیلی خوش اومدید دوستان. اول از همه تشکر ویژه ازتون بکنم بابت حمایتی که از من کردین. خانواده‌ام بالاخره به 100 نفر رسیده و داره روز به روز بزرگتر میشه. از اینکه ویدیوها رو مشاهده میکنین، لایک میکنین و نظر میدین، خیلی خیلی ازتون ممنونم عزیزان. همونطور که میدونید چند روزی میشه که تریلر گیم پلی بازی FC25 منتشر شده و علاوه بر جزئیاتی که درون تریلر هست یک سری اخبارم جمع‌آوری کردم که توی این ویدیو میخوایم به همشون بپردازیم و باهاتون به اشتراک بذارم. همونطور که میدونید تمرکز تغییرات اصلی بازی FC25 حول محور FCIQ میچرخه که این FCIQ توی تمامی بخش‌های بازی موثره و بقیه تغییرات بازی شامل بروز شدن ترکیب‌ها و کیت‌ها، بروز شدن منوهای بازی و همچنین اضافه شدن بخش‌های جدید به بازی هستش. ولی خب عمده تغییرات بازی در مورد گیم پلی و این FCIQ هست که به کمک بازی اومده و باعث شده که بازی خیلی واقع‌گرایانه‌تر از قبل بشه. FCIQ همون هوش مصنوعی داخل بازی هستش که پیشرفت زیادی کرده و ترکیبی از بخش‌های تیم تاکتیک، پلیر رولز و اسمارت تاکتیک هستش. شما به کمک FCIQ خیلی بهتر میتونید اون برنامه و تاکتیکی که توی ذهنتون هست رو درون بازی اجرایی بکنید و کنترل بهتری روی بازیکنانی که تحت کنترل دارید و حتی بازیکنانی که تحت کنترل شما نیستن داشته باشید. همچنین با کمک این هوش مصنوعی میتونید سیستمتون رو مثل تیم‌های بزرگ بچینید، مثلا در دفاع از فرمیشن 4-3-3 رئال مادرید استفاده بکنید و به وقت حمله کردن و زدن به حریف فرمیشن شما تبدیل به 4-2-3-1 بشه و یک فرمیشن پویا و متغیر رو درون بازی تجربه بکنید. در نسخه جدید شما میتونید چند ترکیب مختلف رو از قبل تعیین بکنید و درون بازی به راحتی به کمک دیپدهای دسته سویچ بکنید و دیگه نیازی نیست که برای هر تغییری درون تاکتیکتون بازی رو متوقف بکنید و داخل استارت برید و ترکیبتون رو به صورت دستی بچینید. همچنین به دلیل پیشرفت هوش مصنوعی و همون سیستم FCIQ که بهتون گفتم، خود بازی با توجه به جریانات و اتفاقاتی که درون بازیتون داره رخ میده به شما سیستم و تاکتیک پیشنهاد میده که میتونید اونا رو در حین بازی استفاده بکنید. و یه مورد جالب دیگه هم که به بخش تاکتیک‌ها و کلا ترکیب‌ها اضافه شده اینه که شما کاستوم تاکتیک‌هایی رو که میسازید رو میتونید با دیگران به اشتراک بذارین و دیگران بتونن از کاستوم تاکتیک‌های شما استفاده بکنن. اونم به صورت مثلا یک کدی رو کپی می‌کنید و برای دوستانتون میفرستید و اونها میتونن که از ترکیب شما استفاده بکنن. مثلا همون چیزی که توی بازی کال آف موبایل داریم که شما میتونید اتچمنت گاناتون رو با دوستاتون به اشتراک بذارین یا از اونها استفاده بکنید. این موضوع بچه‌ها میتونه خیلی کمک بکنه به بخش تاکتیک‌های بازی. مثلا فرض کنید یه گیمر بزرگی باشه، یه گیمر معروفی باشه یا استریمری باشه که کلا بازیش خیلی خوبه و میاد اونجا کاستوم تاکتیکش رو کدش رو برای شما میذاره و شما میتونید با کاستوم تاکتیک اون کسی که خیلی حرفه‌ای هست بازیتون رو تجربه بکنید و خیلی به نظرم میتونه توی بازیتون تاثیر داشته باشه. البته به شرطی که شما بلد باشین از اون کاستوم تاکتیکایی که استفاده میکنید بتونید به خوبی ازشون بازی بکشید و لطمه به بازیتون وارد نکنن. و در کل نکته خیلی مثبت و جالبیه که به نظرم خیلی مفیده. موضوع بعدی که در مورد بازی جدید FC25 خیلی مهمه و توی تریلر گیم پلی بازی خیلی روش تاکید داشتن، بخش رول پلیز هستش که نقش خیلی مهمی و تاثیر خیلی مهمی در ایفای نقش بازیکنان داشته. مثلا بازیکنی که در پست الوینگ هستش رو صرفاً اگه شما توی پستش قرار بدین دیگه مثل قبل نمیتونه کار کامل رو بهتون بده و شما باید اینجا با حساسیت بیشتری بازیکنان رو انتخاب بکنید و سعی کنید بازیکنی رو انتخاب بکنید که رول اون پست رو داشته باشه و بتونه اونجا نقشش رو به خوبی پیاده بکنه. مثلا میتونید تایید کنید که وینگر شما در زمان حمله کاملا به یه مهاجم تبدیل بشه، مشابه چیزی که دقیقاً وینیسیوس در حال حاضر داره در تیم رئال مادرید انجام میده. کلا با استفاده از این رول پلیرها شما میتونید به بازیکنانی که توی پست‌های مختلف استفاده می‌کنید بهشون نقش بدین و بازیکنی رو انتخاب بکنید که توی اون پستی که قرار میدین رول اون پست رو داشته باشه و بتونه به خوبی توی اون پست نقش خودش رو ایفا بکنه. مشابه موضوع هم در نسخه قبلی FC داشتیم که به نام اینستراکشن ها بودن که به بازیکنان وظایف میدادن، اما توی نسخه FC25 به رول پلیز ها تبدیل شدن که خیلی میتونید شما دستتون توی موضوع بازتر باشه و کارهای خیلی دقیق تری رو با برنامه‌ریزی بهتری توی بازی پیاده سازی کنید و با بازیکنانتون نقش و پست مخصوص به خودشون رو بدین که بتونن نقش بهتری توی تیم ایفا بکنن. EA با ضبط انیمیشن بازیکنان و همچنین الهام گرفتن از لیگ اخیر فوتبال و با کمک تکنولوژی هایپر موشن که انیمیشن‌های
خیلی بیشتری هم به بازی اضافه کردن در این نسخه به واقع گرایانه‌تر شدن بازی بچه‌ها کمک میکنه. همچنین خوشحالی بعد از گل وینیسیوس هم به بازی اضافه شده که اینم نکته جالبیه و میتونه یک خوشحالی گل سمی باشه که توی بازی اضافه شده. همچنین اسکیل ها و مودهای جدیدی هم قراره به بازی اضافه بشه. پلی استایل ها هم امسال خیلی بیشتر از قبل شدن و حتی برای اولین بار دروازه‌بان‌ها هم پلی استایل مخصوص به خودشون رو دارن تا بیشتر شبیه به نسخه واقعی خودشون بتونن توی بازی عمل بکنن. و یکی از مهمترین پلی استایل هایی که دروازه‌بان‌ها دارن پلی استایل دیفلکتور هستش که شما هنگام دفع توپ رو به جای دور از دسترس مهاجمین حریف خود دفع می‌کنید و دیگه شاهد اون گل‌هایی که از طریق ریباند بودیم توی نسخه FC24 که خیلی هم تعدادشون زیاد بود دیگه نخواهیم بود و این موضوع رو مخی هم تا حد زیادی بهبود پیدا کرده و دیگه اون گل‌های تکراری که از روی ریباند می‌خوردیم و دروازه‌بان توپو دفع می‌کرد می‌افتاد جلوی پای حریف دیگه شاهد اون قضیه نخواهیم بود. یکی از موارد جالب جدیدی که به بازی اضافه شده اینه که نمادهای تیم‌های و باشگاه‌های مختلف بازی که به صورت عروسک توی باشگاه‌های بازی حاضر میشن این امسال قراره که توی انیمیشن‌های بازی وجود داشته باشن و شما در هنگام بازی میتونید نمادها و این عروسک‌های مربوط به باشگاهتون هست رو در کنارهای زمین مشاهده بکنید و حتی برید باهاشون خوشحالی انجام بدید. سیستم کاستومایزیشن کریر مود هم خیلی پیشرفته شده و شما الان میتونید 16000 چهره متفاوت رو بسازید که اینم خیلی باعث شده که دستتون باز باشه که بتونید چهره بازیکنی که توی ذهنتون هست و مد نظرتون هست رو به بهترین شکل ممکن پیاده سازی بکنید. تماشاچیای داخل بازی هم دیگه مثل قبل نیستن که کلا فقط یه رنگ لباس بپوشن و مثلا اگه شما کیت شماره 1 لباس باشگاهتون رو پوشیدید اونام همون رنگو بپوشن و امسال شاهد این هستیم که تماشاچیان حتی کیت های شماره 2 و شماره 3 تیم شما امکان داره بپوشن که تنوع زیادی به تماشاچیان میده که خیلی نکته جالب بود به نظرم. توی ویدیو قبلی هم که در مورد FC25 ساخته بودم بهتون گفتم که یک خطای ویژه به بازی اضافه شده به نام هارد تگ که شما میتونید به صورت عمدی بازیکن حریف رو بزنید و توی مواقعی که تیمتون نیاز داره که گل نخورید اونجا با ریسک بالا روی بازیکن خطا انجام بدید که خیلی موضوع رومخی هستش و کلی قراره که با این موضوع با دوستاتون کلکل و بحث داشته باشین که به نظرم خیلی خوب شد که بازی اضافه شد چون همچین اتفاقاتی توی دنیای واقعی هم رخ میده. در نسخه جدید FC25 شما میتونید در بخش کریر مود یه پیش‌زمینه داستانی برای کاراکترتون تعریف بکنید که میتونید مثلا انتخاب بکنید که کاراکتری که شما میسازین از قبل در یک خانواده فوتبالیست به دنیا آمده باشه و مثلا پدرش یک فوتبالیست معروف بوده و از اونجا راه پدرش رو ادامه داده و خودش هم فوتبالیست شده، یا اینکه انتخاب بکنید که کاراکتر شما از توی کوچه پس کوچه‌های توی شهر و توی خیابونا فوتبالش رو شروع کرده و به این پیشرفت رسیده و تونسته وارد تیم‌های بزرگ بشه. این دیگه دست شماست که پیشینه داستانی کاراکترتون رو به چه صورت تنظیم بکنید و انتخاب بکنید. نکته جدید دیگه که به تازگی در مورد بخش آلتیمیت تیم به دست ما رسیده اینه که شما وقتی دارین با حریفتون آنلاین بازی می‌کنید در بخش آلتیمیت تیم اگه بازیتون مساوی باشه و حریفتون از بازی لفت بده دیگه برای شما بردی محسوب نمیشه و بازی با نتیجه همون مساوی به اتمام میرسه. همچنین لیگ آرژانتین هم قراره که در بازی امسال لایسنس باشه در بازی FC25. تهیه کننده سری بازی FC هم در مسابقه جدیدی که اخیراً داشته اعلام کرده که ما از رقابت در بازی‌های فوتبالی خیلی استقبال می‌کنیم و به نظرمون باعث میشه که طرفدارای ما حتی پلیرهای سراسر دنیا متوجه این بشن که موتورهای بازی سازی میتونن چه بازی‌های فوتبالی مختلفی رو بسازن و اینکه اونا اعلام کردن که ساخت یک بازی فوتبالی خوب نیازمند آزمون خطای بسیار زیادی هستش و ما تجربه 15-20 ساله‌ای که داشتیم کلی آزمون خطا کردیم و به بهترین ورژن خودمون در بازی FC25 رسیدیم و از عملکرد خودمون و بازیمون بسیار راضی هستیم و به نظرم بچه‌ها واقعا حرف درستی داره میزنه. شما از بازی‌های جدیدی که قرار رقیب بازی FC25 باشن مثل UFL و حالا فیفا باز رقیب سرسخت‌تری خواهد بود 100% برای سری بازی FC و بحث ای فوتبال هم که دیگه مشخصه از چندین سال قبل وجود داشته و خودتون دارین نتیجهش رو میبینید. به نظر من بعیده که امسال در سال 2025 بتونن بازی روی دست FC25 بزنن چون بازی هستش که امتحان خودش رو پس داده. درسته که همچنان یک سری مشکلات بازی داره اما خب سرگرم کننده ترین بازی و کامل ترین بازی از نظر لایسنسی در حال حاضر هستش و با تجربه چند ساله‌ای که دوستان دارن بعید میدونم که بازی بتونه بیاد همون سال اول عرضه بتونه یه جورایی از بازی FC25 که به این قدرت رسیده پیشی بگیره و حتی بازی فیفا 2K که قرار ساخته بشه با اینکه من خیلی بهش امیدوارم باز بعید میدونم که بتونه در سال اول عرضه
از بازی FC 25 جلو بزنه دیگه، چه برسه به بازی UFL و بازی ای فوتبال. ولی خب بازم همین که رقابتی ایجاد شده و یه جورایی دیگه از این انحصارگری فوتبالی داریم خارج میشیم، خودش خبر خیلی خوبیه. حتما در آینده در مورد اخباری که در مورد بازی‌های فیفا 2K و UFL یا حتی این فوتبال و اینا در دسترس قرار میگیره براشون ویدیو میسازم. پس یادتون نره که براشون کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو اگه دوست داشتید تا اینجای کار لایک بکنید که از منم حمایت کرده باشید. موضوع مهم آخری که میخوام بهتون بگم در مورد تاریخ عرضه تریلر بعدی بازی که در مورد بخش راش هستش. فردا شب قرار این تریلر از طریق خود کانال یوتیوب EA منتشر بشه که حتما براتون اطلاعات کاملش و اخباری که حواشی این تریلر هستش جمع آوری میکنم و توی کانال به صورت ویدیو براتون قرار میدم. پس حتما یادتون نره که کانال رو سابسکرایب داشته باشید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. خیلی خوشحال شدم که تا اینجا کار با من همراه بودید. حتما نظراتتون رو برام توی بخش کامنت ها بنویسید و تک تکشون رو میکنم و بهشون جواب میدم و کلی هم بهم انگیزه میده با نظرات خوبی که بهم میدید، با انتقادایی که میکنید. سعی میکنم همشون رو بهشون عمل بکنم و کم کم توی ویدیو پیاده سازی بکنم دوستان. تا یه ویدیو دیگه فعلا پیس اوت.